من اون زمان توی رادیو کرمانشاه بچگو بودم. به همین خاطر اون یه تیپ بچه‌ای که داشتم خیلی دوستش داشتم و اون در حد یه جمله 2 جمله میشه بگی چی بود؟ خیلی سرم درد میکنه، اصلا حالم خوب نیست. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه اوضاعمون اصلا اوضاع جالبی نیست. مردم خیلی ناراحتن و خیلی دلم خواست زودتر همه دوستام که رفتن برگردن. ولی چیزی که در مجموع میتونم بگم بدون اینکه بخوام حرف قشنگ زده باشم بهتون بگم که هرچه آدم‌های بزرگتری می‌بینی فروتنی بیشتری از اینا می‌بینی و متمرکز بودن رو هنرشون رو بیشتر می‌بینی و اصلا می‌بینی چاره‌ای نیست جز این. یعنی اگر تو احساس بکنی که کسی شدی، همونجاست که از همونجا باختت شروع میشه و اینو در آدم‌ها می‌بینی. تو در آدم‌های بزرگ می‌بینی، در نویسنده‌های بزرگ، در کارگردان‌های بزرگ که خب من توفیق داشتم باشون هم کار بکنم، هم ممکنه کار بکنم و به هر حال با خیلیشون در ارتباط هستم. می‌بینم که اصلا تو بعد از 3 دقیقه احساس می‌کنی با معمولی‌ترین آدم روی کره زمین طرفی و اون داره سعی می‌کنه از تو سوال بکنه و احساس می‌کنی که واقعاً اینه که علت پیشرفت آدم‌ها. من احساس میکنم من بزرگترین چیزی که واقعا فهمیدم این است که درخت هر چه پربارتر سر بزیرتر، واقعا این حقیقتا رضا جان بدون هیچ مبالغه میتونم بگم بزرگترین دستاورد من بود. من وقتی که رفتم یه خورده سینمای جهان دیدم، وقتی رفتم مدارس اونور، وقتی رفتم دوره‌های دیدم، کماکان میرم میبینم میام، هر موقع برمیگردم احساس میکنم بعضی موقع ما چی فکر میکنیم راجع به خودمون. آره خانم مقدمی بنده خدا خیلی اینجا زحمت میکشه. تو اتاقش حالا بیا اون پشت میبینی یه میز داره پر قرص، یعنی هرس میخوره میره اون پشت هی قرص میندازه بالا. بعد من میگم بابا چرا اینقدر عصبانی میشه، چرا اینقدر ناراحت میشه؟ میگه نه اینجا نیست، به خاطر مشکلات خانوادگیه. بفهم. اینا رو پخش میکنین جواب بدم؟ بله گفتم پخش میکنم. پس میشه لطفا خواهش کنم که نور این قسمت رو بدین که من جواب بدم با ایشون. دارن میبینن الان دوربین داره میگیرتشون. میشه جواب بدین شما؟ تو رو قرآن رو پخش نکن مردم با من چی شمریه. چرا میذاریش تو رو دربست؟ معلومه الان برگردی همه بهش نگاه کنن یه حرف دیگه ای میزنه. نه آخه یه جوری هم گفت من چی بگم که اصلا دیگه هیچی. آخه اونجوری که شما پرسیدی جرأت داره چیزی دیگه ای خلاف نظر شما؟ منم اگر اینجا حرفی میزنم بخاطر اینکه باید فاصله دارم، اگه بیای در میرم از اینجا. خب بچه‌ها